سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشید. With the help of Setare, the grandmother steers. Asana's mother and grandmother show us سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشید. راستش امروز وقت نکردم چه ویدیویی ضبط کنم. از یه جهت هم ترسیدم که برم بیرون، چون در جیهادهای منطقه روز به روز در حال افزایشه و حتی امشب وقتی داخل یک مغازه رفتم، یک نفر با تفنگ وارد مغازه شد که واقعا باعث میشه آدم بترسه و حتی از خونه نزنه بیرون. اگه من بخوام در مورد تصمیم گیری که نسبت به خرید زمین داشتم، چه نزدیک چه سایر کانال های به ظاهر عشایری بود، تصمیم من این است که حالا قید اونجا رو زدم، چون هم امنیت درست حسابی در این منطقه حکم فرمان نیست و همین که بعضی از اون کانال ها متاسفانه با بنده دشمنی دارن و به قول ما ایرانیا سایم و با تیر میزنن. ولی خب به مطلب اصلی، موضوع اصلی چی میخوام در موردش صحبت کنم اینها نیست، بلکه موضوعی هستش در ویدیوی قبلی باهاتون صحبت کردم. وقتی من وارد اون منطقه شدم، حالا تعدادی از آشنایان و فامیل های دور من که اونجا بودن زندگی میکردن بهم گفتن دادستان حکم تخریب خونه ها رو صادر کرده و نهایتا تا یک هفته دیگر خونه ها رو دوباره تخریب میکنن و این وظیفه من بود که این موضوع و این مطلب مهم رو به شما دوستان عزیز بگم و بازگو کنم. حتما سوال میپرسید که این زمین ها، این خونه ها جزء منابع طبیعی و ملی نیست، پس چرا میخوان خونه ها رو خراب کنن؟ خب دلیلش واضح هستش. سردش چه حدود 10 سالی است به شهر تبدیل شده، برای ساخت ساز با مجوز نیاز دارن و از اونجا همچی میدونین اکثر، یعنی حدود 99% خونه هایی که ساخته شده حتی در روستا، در سردشت، مجوز ساخت ساز ندارن. و اگر در ویدیویی شما شاهد این بودین که صاحب اون کانال یا بازیگرای اون کانال به شهرداری مراجعه کردن و مجوز ساخت و ساز گرفتن، بدونید که اینها واقعیت نداره و تازه‌ای که من میدونم خانواده دارال و خانواده پرن مجوز ساخت و ساز گرفتن. و یه چیزی هم باید بهتون بگم، منتظر تخریب خونه دارال هم باشین، چون دوباره مشغول ساخت و سازهای غیرقانونی در کوهستان هستند، زمین هایی که متعلق به منابع ملی و طبیعی هستش و ساخت و ساز در اونها اکیداً ممنوع شده و متاسفانه شاهد این هستیم هر روز و هر دفعه این خانواده ها کوهستان ها، محیط زیست و طبیعت رو با بلوک، سیمان و شن آلوده می کنند و بعد از تخریب اونها توسط نیروی انتظامی و پلیس متاسفانه نسبت به جمع‌آوری اون پسماندها اقدامی نمی کنند و طبیعت رو واقعا نابود کردن با این کارهایی که انجام دادن. وقتی که من یادم میاد بچه بودم و وارد کوهستان می شدیم، پر از زیبایی بود، ولی الان هر جایی رو که نگاه کنیم پر از چندکاری برای حفر غار، پر از سیمان، بلوک و آثار
به جای مانده از خونه ها هستش. و چیزی رو که باید بهتون بگم، شاید بعضی از کانال ها بخوام با احساسات شما دوستان عزیز بازی کنن و بگن ما به غیر از این جایی رو نداریم که بریم و از شما طلب پول کنن و متاسفانه از شما کلاهبرداری کنن. من تازه‌ای که میدونم بزرگترین و بیشترین کمک دریافتی که به یکی از خانواده‌های اشاری شده در تابستان گذشته بود، وقتی که خونه‌ها تخریب شد و حدود $500,000 به حساب بانکی اون شخص واریز شد که با مبلغ الان به پول رایج مملکت جمهوری اسلامی ایران حدود $425 میلیارد، نه ببخشید، 42 میلیارد و 500 میلیون تومان میشه. من اگر همچین پولی داشتم، حالا اینو به دور از شوخی میگم، نصفشو واسه کمک نیازمندان و اونایی که واقعا نیازمندن اختصاص میدادم و نصف دیگه شو میتونستم تا آخر عمر بدون هیچ مشکلی و در رفاه زندگی کنم. دلار در ایران خیلی با ارزشه. اگر درآمد دلاری داشته باشیم راحت میشه زندگی کرد. وقتی حالا مسافران و توریستایی که از شهرهای اروپایی، کشورهای اروپایی یا ایالات متحده به ایران سفر میکنن، از شدت ارزونی در ایران تعجب میکنن. ولی خب این ارزناس برای ما ایرانی ها واقعا گرونن، ولی واسه کسی که درآمد دلاری داره خیلی ارزونه. یک خلاصه هم از چیزایی که گفتم بگم بهتون، این که از امروز تا یک هفته دیگر منتظر تخریب خونه ها باشید. به خودتون استرس وارد نکنید و ناراحت نشید و واسه کسی پول واریز نکنید، چون اینا همش بر اساس سناریو هستن. و قبلا هم گفتم من شما رو منع نمی کنم از دیدن ویدیوهای اون کانال ها و اونها رو فقط به چشم سریال یا یک فیلم سینمایی نگاه کنید. حتی اگر شما ویدیوهای من رو هم دوست نداشته باشین، بازم شما رو مجبور به نگاه کردن ویدیوهای خودم نمی کنم، چون هر کسی یک سلیقه‌ای داره و بهتر میتونه واسه خودش تصمیم گیری کنه و وظیفه من فقط راهنمایی کردن شما بود. یه چیز جالبی هم واسه تون بگم، این است که حالا چند روز پیش یک نفر از همین کانال ها به من یک پیشنهاد بسیار وقیحانه ای داد. این چه گفت، این مخاطبایی که شما داری و تعداد تعاملی که در کانال تو صورت میگیره و تو رو بسیار قبول دارن و بهت اعتماد دارن، ازشون سوء استفاده کن و خودتو به فقیری، بیسارگی و اینجور چیزا بزن و ادای آدم های نیازمند رو نشون بده تا بتونی از این طریق کمک های بسیار زیادی دریافت کنی، همونطور که خودشون انجام میدادن. من فقط یک چیزی بهش گفتم آدم از خانواده خودش دزدی نمیکنه و با احساسات اونها بازی نمیکنه. و یک چیز دیگه هم که بهش گفتم این بود که
حتی اگه من این پولها رو هم دریافت کنم و باهاش یک زندگی خوبی بسازم، دنیای بعدی هم وجود داره و اون دنیا باید این پولها رو چندین برابرش رو بپردازم که من همچین کاری رو انجام نخواهم داد. حالا کسانی بودن که به من اتهام زدن، گفتن تو فقط آه و ناله میکنی تا کمکی دریافت کنی، در حالی که خودم چندین بار در ویدیوهام گفتم خدا رو شکر مشکل مالی ندارم و ازتونم ممنون هستم که میخواین به من کمک کنید. ولی خب به نظر من افراد نیازمند بیشتری هم وجود داره که مستعد این پول ها باشن. برسیم به سوالات شما دوستان عزیز. و یک چیز دیگه، متاسفانه در زیرنویس امروز که حالا مشاهده کردین، یک کلمه حالا به اشتباه ترجمه شده بود و یک دختری رو با یک کلمه زشتی حالا به کار برده شد که این من ازتون معذرت خواهی میکنم. ولی خب در زبان فارسی معنی کلمات واقعا بسیار متنوع هستند و این مشکل از اون هوش مصنوعی هستش در یوتیوب به کار برده شده و دقیق زبان فارسی رو متوجه نمیشه. از این بابت ازتون معذرت خواهی میکنم. آیا نباید برای همه دیوارها فونداسیون ساخت؟ آیا میتوان دیوار را به حصار چسباند؟ من زیاد به معماری و ساختن خونه وارد نیستم و اظهار نظری هم نمی کنم و اگر من خودم بخوام خونه‌ای بسازم مسلما از مهندسین و معمارها کمک میگیرم. یک سوال دارم، آیا زنان نمیتوانند در فروشگاه‌های بزرگ یا حتی رستوران‌ها کار کنند؟ نه، اتفاقا تعداد خانم‌هایی که در فروشگاه‌ها، در رستوران‌ها کار میکنن نسبت به تعداد مردها بسیار بیشتر هستش، حتی در خود شهرستان لردگان. و حالا رستورانی که کنار خونه قبلی من بود اکثر پرسنلش خانم بودن، ولی خب من اجازه فیلمبرداری از اونها رو نداشتم و نمیخواستم بدون اجازه اونها ازشون فیلم برداری کنم و اونها رو چهره اونها رو در یوتیوب به نمایش عموم بذارم. هرگز فکر نمی کردم در خانه‌ها قفس کتاب ببینم. از آنها استفاده نمی شود. آیا ما به اینترنت متکی هستیم؟ من خودم چندین کتاب دارم و تا حالا نشده از روی اینترنت، از روی فضای مجازی کتابی بخونم. یعنی سعیمو کردم که این کار رو از طریق موبایل انجام بدم، ولی خب واقعا برای من مقدور نبود، چون یک حس بسیار بدی بهم وارد می شد. و اینکه آخرین کتابی که من گرفتم کتاب حالا مغازه خودکشی بود که به توصیه شما بینندگان عزیز از خوندن اون صرف نظر کردم و نخوندم. چندین کتاب دیگه هم هستش که به محض این که به شهر اصفهان یا شهر شیراز برم اون کتاب ها رو حتما خریداری میکنم، چون هر چقدر من در اینترنت گشتم که اونها رو سفارش بدم متاسفانه اونها رو پیدا نکردم. در خانه زندگی میکنن که برای سروش جا نیست. همه بچه‌ها متعلق به چی هستن؟ خب سروش حدود 4 دختر داره و بقیه بچه های خواهرش هستن که حالا با هم دیگه زندگی میکنن.
شوهر خواهر سروش در درگیری ها متهم به حالا درگیری شده بود و به خاطر همین الان در زندان قرار داره. و اینکه حتی موقعی که درگیری ها صورت گرفته بود، اون بنده خدا یعنی شوهر خواهر سروش پا شکسته بود و جد گرفته بود و امکان این نبود که درگیری ها شرکت کنه. ولی خب چون دادستان فقط میخواست تعداد زیادی از مردان و زنها رو دستگیر کنه تا ضبط منطقه آرومتر بشه، به خاطر همین حالا اون رو دستگیر شد و الان هم داخل زندان هستن. و خرزی و مخارج و مواد غذاییشون هم الان توسط همین سروش خریداری و تهیه میشه. 4 فرزند دیگر خواهرت کجا هستن؟ خب متاسفانه اونها دوست ندارن در جلوی دوربین ظاهر بشن، مخصوصا دختر بزرگ خواهرم که الان کلاس 8 هستش. یک دختر بسیار باهوش و درسخونی هستش و این که من همونطور که میدونید کسی رو مجبور نمی‌کنه در ویدیوهای من شرکت کنه و هر وقت که خودشون این حس رو پیدا کردن که میتونن در جلوی دوربین ظاهر بشن، اون موقع ازشون فیلم برداری میکنن. ویدیو عادی. اما میدانستی که آقای امیر یعنی خانواده داران دستگیر شده است برای ساختن خانه در کوه که حرام است. خب دلیل اصلی دستگیری امیر از خانواده داران این نبود، یعنی دلیل دیگه ای داره که حالا من به صورت خصوصی در اون یکی کانال یک پستی رو آپلود میکنم و در این موضوع باهاتون در میانش میذارم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشین. مثل همیشه دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین و خدا نگهدارتون. The family of Qasim and Bitaj, who are old friends of ours, have invited us to a party in the heart of the Zagros Mountains. The grandmother collects dry guinea bushes as fuel for cooking. Although summer is around the corner, the snow has not completely melted yet. After grazing, Qasim brings the flock down from the heights so that the lambs and the goats can drink milk. نگو بعدم بیان تشکیل بکن بهتون میدم. With the help of Setare, the grandmother stirs the yogurt in the churn to produce other dairy products. The smell of fresh bread fills the air. Bitaj bakes bread every morning. Butter,
buttermilk, and curd are some of the outputs of this primitive and simple tool. چشم علیهم. An organic breakfast with Qasem's family is simply delightful. سواره دوباره Neighbors' children, Asena and Wahab, have come to see the lamb that was born last night. دوش بگیر اومد بیمار دوشه به شاوبکو به اسمش نیم شاوبکو هم برف و تی غلو هم چیزی شبا من گوستم دختر چیزی برا بیارم دست وارزی گل شاقن مرده آها على سوار سوار بود Jaber manifests his love for fountains and water through taking responsibility for fetching water for the daily needs of the family. یه عکسی گیری؟ ماو تجربه فتوه چی نی؟ یاودیه بری After the water play, sliding in the snow is exciting. چه کنم؟ خم برم؟ دوربین به دستمه دوربین بیم تو؟ نه ایشا برید اوسته خم ایرم
Lunch is buttermilk soup with oregano and butter. غذات بیار چیم تر غذات بیار گل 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 After lunch, the grandfather explains about Kuch. خوشگی نیست برای برفی یه برای آقا سهید تا بیکنی نیوه دیدم فیلماشو دیدم دیدی فیلماشو آره برای برفی یا تا زکفوی آنزی با یا دی بخوشی تو زده بیام بالا یا تا سر آقا سهید سر آقا سهید And after resting, the children decide to visit the neighbors of Taj and Qasim. بیای تیمون با هم بازی کنیم میریم سرسره میریم گوسفندار رو زمین میریم اون بالا چشمه داره آب داره توف داره همه چی داره اینجا خیلی خوش میگذره کش داریم کش خوب راست میکنیم اینطوری کش نمچی میکنیم دوغ داریم ماز داریم همه چی داریم ابریشم ابریشم گزنه خار دینه ترکویی پینه اوی پینه کویی همه چی اینجاست چالیکاو همه چی علف حتی برف هم داره اینجا برف Alinas chops the leeks he has collected and then dries them. Asana's mother and grandmother show us their churns where they store oil. ها ها پیری افتادم در این کوه دیم کجا رفت جوانی که یادش بخیر یادش بخیر اول پیری چی گیبه لگاره چه میمون کل مال ازت نداره پیر رو بیدم خیفم که میرم کشکیش مرغم پاوینده هبی بابا عباس جوان آره بابا قاسم زنگ داری قاسم بیار مستقیم میام بالا حالا حتما 10 کیلو دیگه بذارم برات آره میام فردا یه برم فرصة ما ترى أنا بركي جيبها إيه كابو كوشن بس وقلنا زيارة أمي We keep going, visit other places and families, and finally come back. At sunset, we get together with Taj and Qasem's family. The herd has returned from grazing.
بریش بله بریش بله او تبون تا بازگرد میاد رو تره Grandfather helps grandmother milk the goats. Jaber and Arshia are watching the goats so that they do not run away. ستاره ستاره لا او بینی بیا ها چو ها بیا ها را بیا بعدم سوی ما ها نه سو هونه با تو ای بازی آباسو کی تو زرین اما نمازم قیانه بینجا رو بلام بیا بالا تو خلاص وخرا At night, after dinner, the family sits by the fire. Grandfather talks about past memories. In the nomadic tradition, it's important to listen to the elders and respect them. Sometimes the grandmother tells the stories to the children, and sometimes she talks about work and future plans. بگو ترگریم الله و سر درگریم وی به اومی و گل بند جامعه وی جونا وی بگو چی عباس بوی زیگوزه کامه دست در میخونه که The next day, after having breakfast and saying goodbye, we leave this beautiful valley. We bring a lot of souvenirs and nomadic products with us. Grandfather and Ahmad Reza accompany us to the city.